28 نوامبر سال 2001 همسایه‌ها متوجه شعله‌های بزرگ آتش میشن که داشت از خونه یک خانم و آقای محسن به نام جوی و جویی بلند میشد. به سرعت با پلیس تماس میگیرن و تمام مدت‌ها نیروی پلیس و تیم آتش‌نشانی برسه امیدوار بودن که حال جوی و جویی خوب باشه و بتونن جون سالم از این آتش سوزی در ببرن. اما نگرانی اونا فقط جوی و جویی نبود. جدیداً نوه 12 سالشون هم رفته بود تا باهاشون زندگی کنه و این به این معنا بود که الان جون 3 نفر توی یک آتش سوزی در خطر بود. کریستوفر فرانک پیتمن متولد 9 اپریل که من از اینجا به بعد همون کریستوفر یا کریس میخوام صداش کنم. کریستوفر توی شهر هانتسویل در آمریکا زندگی میکرد. پسری بود که تازه پا گذاشته بود به دوران نوجوانی و اخیراً داشت با مادر بزرگ پدرش زندگیشو ادامه میداد. فضای شهری که توش زندگی میکردن تقریباً شاد بود و مردم شهر از اینایی بودن که از هر بهانه‌ای استفاده میکردن تا بزنن و برقصن و شادی کنن. گرند پرنتش هم همینطور خیلی عاشق نوه و دوستان و خانواده‌شون بودن. یک سره یا داشتن میزدن میرقصیدن یا توی کلیسا برای برنامه‌های خیرخواهانه و یه سری مراسم‌های داخل کلیسا شرکت می‌کردن. از این گرند پرنت هایی بودن که هر جا می‌رفتن خنده رو به لب همه می‌آوردن. واسه بقیه جوک تعریف می‌کردن، حتی اگر اون جوک راجع به افراد مسن بود. از خندوندن اطرافیان واقعا لذت می‌بردن. شخصیتشون رو وقتی من داشتم بررسی می‌کردم، از این گرند پرنت هایی هستن که من بهشون چی میگم؟ دوستایی که از قدیم‌تر هستن میدونن. میگم گوگولی. از این مادر بزرگ پدر بزرگای قند. اما خانواده کریستوفر کجا بودن؟ آیا خانواده‌اش از دنیا رفته بودن و حالا الان کریستوفر داشت با مادر بزرگ پدر بزرگش زندگی میکرد؟ خیر، خانواده‌اش زنده بودن. خب پس برای چی کریستوفر به جای اینکه با خانواده‌اش زندگی کنه داشت با مادر بزرگ پدر بزرگش زندگی میکرد؟ کریس از 19 سالگی درگیر افسردگی شدید میشه و همین افسردگی دلیلی میشه برای اینکه خیلی وقتها بره یه مدتی با پدر بزرگ مادر بزرگش زندگی کنه. نسبت به کودک‌های توی همسن و سالای خودش، کریس خیلی دوران کودکی سختری رو داشت سپری میکرد. یه بار وقتی بچه بود مادرش کلاً رهاشون میکنه و میره. مادر و پدرش اصلاً با هم نمی ساختن و یک سر دعوا داشتن. پدر کریس از این کاراکترهایی داشت که خیلی زور میگفت به همه، به خصوص به مادرش و مادرش دیگه نمیتونه این وضعیت رو تحمل کنه. درست زمانی که کریس کودک بود خونه رو رها میکنه و میره سراغ زندگی خودش. اما بعد از چند ماه دلش طاقت نمیاره و باز برمیگرده. پدرش وعده وعید میده که بیا زندگیمون رو درست کنیم، ما 2 بچه داریم. کریس یک خواهر هم داشت. اما خب بعد از چند وقت مادرش متوجه میشه نه، واقعا این 2 نفر با هم دیگه به جایی نمیرسن و باید از هم جداشن. دوباره بدون هیچ هشداری ناگهان خونه رو ترک میکنه. کریس برای بار دوم یه روز صبح از خواب پا میشه، میبینه مادرش خونه نیست، لوازمش هم نیست و میفهمه که دوباره مادرش رفته. پدرش قبلا 2 بار توی جوانتریاش ازدواج کرده بود و الان این ازدواج سومش با مادر کریس بود. ازدواج سومی که باید این رو هم به پایان میرسون و حالا درگیر جدایی و طلاق میشدن. با توجه به همچین خانواده‌ای که گفتیم، پس یعنی پروسه جداییشون هم خیلی پروسه سختی بود و علنا داشت آسیب میزد به بچه‌هاشون. این مشکلات و درگیری‌ها بین پدر و مادرش برای کریس خیلی زیاد از حد بود و علنا داشت باعث فروپاشیش میشد. این میشه که از همون سن خیلی خیلی پایین از دوران کودکی درگیر افسردگی شدید میشه. هر موقع این افسردگی شدیدتر میشد میفرستادنش تا با پدر بزرگ مادر بزرگش زندگی کنه. هر موقع میرفت پیش اونا
یه مقدار سختی‌های زندگی براش کمتر میشد، یه مقدار حال روحی روانیش بهتر میشد. خود کریستوفر از نظر شخصیتی پسر نسبتاً خوش اخلاقی بود. یه مقدار خجالتی بود، نمیتونست توی همون برخوردهای اول با آدم‌ها صمیمی بشه و ارتباط خیلی قوی برقرار کنه. اما اگر که شما خودت آدم خونگرمی بودی و سعی میکردی ارتباط رو ادامه بدی با کریستوفر، ازش رفتار مناسب میدیدی خوش اخلاقه، میگه میخنده، خوش برخورد، خوش رفتاره، هیچ چیز عجیبی تا اینجا از خودش نشون نمیداد. از نظر شخصیتی هم پسر پیچیده‌ای نبود. شما همیشه میدونستی که برنامه بعدیش چیه، چه چیزایی دوست داره، چه چیزایی دوست نداره، الان چی خوشحالش میکنه یا چی باعث ناراحتیش میشه، در مورد موضوعات مختلف چه احساساتی داره. بار آخری که برمیگرده خونه پیش پدرش، رسما زندگی براش تبدیل به جهنم شده بود. از پیش پدر بزرگ مادر بزرگش برمیگرده دوباره پیش پدرش. دلایل مختلف هم داشت. اول از همه این که پدرش کلا خونه رو ول کرده بود، نه به غذای بچه‌ها میرسید، نه به نظافت خونه. انگار که خب حالا الان مادر خانواده حضور نداره، اوکی، تو یه مرد بالغی، یک انسان بالغی، 2 بچه داری و اینقدر داری تلاش میکنی که مسئولیت و حضانت این بچه ها رو هم به عهده بگیری، پس از همین الان شروع کن، یه ذره به خونه اهمیت بده، به بچه ها اهمیت بده. خونه علنا مثل خوکدونی شده بود. گفتیم کریس یه خواهرم داشت دیگه. وضعیت برای خواهر کریس هم همینقدر افتضاح بود، ولی خب چون خواهرش یک مقدار سنش بیشتر بود، به مراتب میتونست راحت تر با این پروسه جدایی خانواده‌اش کنار بیاد. پدر کریس همیشه عصبی بود، مدام راه میرفت، فحش میداد، توهین میکرد و اکثر این توهین‌ها و فحش‌هاش راجع به مادرشون بود. فحش‌های بسیار رکیک میداد، تمام مدت مادرشون رو جلوی بچه‌ها خورد میکرد و تمام تلاشش این بود که تقصیرها رو توی این ازدواج بندازه گردن مادرشون، اونم جلوی بچه‌ها. خب عقل سالم به ما میگه وقتی ما با پارتنرمون به مشکل میخوریم، چه یک بچه داریم چه 100 تا بچه، مشکلات رو با پارتنرمون بین خودمون نگه داریم. این عاقلانه ترین کاریه که آدم ها میتونن موقع جدایی انجام بدن، چون تقصیر اون بچه ها نیست که حالا شما 2 نفر با هم نمیسازید. نباید بچه هاتون رو درگیر مسائل شخصی خودتون بکنید. پروسه طلاق به اندازه کافی برای بچه ها مخرب هست و میتونه آسیب بهشون وارد کنه. گاهی اوقات اون ترس از جدایی و ما دیگه خانواده‌مون پیش هم زندگی نمی‌کنن و چنین تفکراتی، چه برسه به اینکه شما یک سره این پروسه رو سخت‌تر هم بکنید، شروع کنید بد و بیرا گفتن راجع به اون یکی شخص توی زندگی فرزندتون. به هر حال شاید اون آدم پارتنر خوبی برای شما نبوده، اما صرفاً به این معنی نیست که مادر یا پدر بدی هم برای بچه‌هاتون باشه. این کاری بود که پدر کریس اصلاً انجام نمیداد. براش مهم نبود این صحبت‌هایی که داره راجع به مادرشون میکنه چقدر میتونه مخرب باشه و روی روان بچه‌هاش، به خصوص بچه کوچکترش که کریس بود، تاثیر مخرب بذاره. پدرش به تنها چیزی که اهمیت نمیداد سلامت روان بچه‌هاش بود. وضعیت روان کریس انقدر به هم ریخته بود که مجبور میشن ببرنش پیش روانپزشک. روانپزشکش بعد از بررسی‌های اولیه برای کریس پراکستین تجویز میکنه. برای من عجیب بود که چرا همچین قرصی رو برای یک کودک تجویز کرده. پراکستین قرص به نسبت سنگینیه. حالا من دکتر نیستم، اما فکر میکنم برای یک کودک چنین قرصی واقعا قرص سنگینی حساب میشه. این دارو مثل خیلی از داروهای اعصاب و روان ضررهای خاص خودشو داره و دکتر باید خیلی حواسش باشه موقع تجویز این دارو به یک بیمار چه سن و سالی داره. آیا تو شرایطی هست که اصلا بتونه تیک کنه، این قرص رو مصرف کنه؟ آیا این دارو به بهبودش کمک میکنه یا وضعیت سلامت روانیش رو بدتر میکنه؟ کریستوفر چند سال این قرص رو میخوره تا اینکه میرسه به سن 12 سالگی. توی سن 12 سالگی خب همیشه
دکترش رو ویزیت میکرد دیگه، چکاپش رو داشت. تازه پزشکش میفهمه که نه، خب مثل این که این قرصی که براش تجویز کردم خیلی مناسب نبوده، همین که خیلی تاثیر مفیدی نداشته، همین که اصلا واسه این سن من نباید این قرص رو تجویز میکردم. پس میاد قرصش رو عوض میکنه. اما فکر میکنید چه قرصی بهش میده؟ قرص زولافت تجویز میکنه. قرص زولافت جزو قرص هاییه که توی بعضی از آدم ها علائم شیدایی رو بدتر میکنه، مخصوصا توی بیمارهایی که مبتلا به اختلال دو قطبی هستن. افکار خودکشی توشون به وجود میاره. و همینطور یه چیز خیلی مهمی هم که اینجا وجود داره، اصلا نباید با بعضی از داروهای دیگه همزمان مصرف شه. زولافت جزو قرص هاییه که وقتی دکتر به شما تجویز میکنه همیشه باید بهتون بگه، البته همه قرص ها اینجوریه، اما خب خطر زولافت برای این موضوع بیشتره، زیر نظر خود اون پزشک قرص های دیگر رو مصرف کنید. یعنی گاهی اوقات حتی بعضی از ویتامینز اینا هم با قرص زولافت جور در نمیاد. این اطلاعات رو راجع به قرص زولافت داشته باشید، حالا باز بهش برمیگردیم. دلیل تعویض این قرص سویچ کردن روی زولافت از سمت دکتر کریس این نبودش که حالا مثلا کریس داشت عوارض خاصی به قرص قبلی نشون میداد. در واقع اگرم عوارضی نشون میداد، دکتری نبود که خیلی به این چیزا اهمیت بده. دلیل اصلش این بود که چند ساله کریس داره میره دکتر و هیچ تغییر خاصی توی روند افسردگیش به وجود نیومده. پس دکترش تصمیم میگیره که کلا قرصش رو عوض کنه و یک قرص دیگر رو روش امتحان کنه. شاید این یکی قرصه مثلا یه مقدار افسردگیش رو کمتر کنه، کاهش بده. اما خب به مراتب زولافت از پراکستین قوی تره. متاسفانه وضعیت سلامت روانی و افسردگی کریس نه تنها رو به بهبود نرفت، بلکه هی داشت بدتر و بدتر هم میشد. یه بار توی خونه سر یه موضوع خیلی الکی با پدرش بحثش میشه و وقتی میره توی اتاقش و خواهرش میره بهش سر بزنه، شروع میکنه راجع به این که روش‌های مختلف خودکشی کردن رو به خواهرش میگه من دلم میخواد جون خودم رو بگیرم، حالا نمیدونم چجوری باید این کار رو بکنم. خب این اصلا نشونه های خوبی نیست، اونم برای یک کودک 11-12 ساله. وقتی خواهرش این موضوع رو به پدرشون میگه، پدرش خیلی ناراحت میشه و دوباره کریس رو میفرسته دکتر. این موضوع رو به دکتر میگن و دکتر دوباره قرصش رو از زولافت تغییر میده به قرص قبلی. این جابجایی قرص ها رو دقت کنید، من دلیل داره میگم. توی این کیس کار داریم با این که چند بار این بچه فقط هی قرص عوض کرد، دوزای مختلف عوض میکنه، حتی زیر نظر همون دکتر. اما توی چند روز آینده که برمیگردن خونه، کریس همچنان خیلی بیقرار بود، ناآروم بود و اصلا دوست نداشت توی اون خونه زندگی کنه. پدرش میگه خیلی خوب دیگه وقتشه که دوباره یه مدت بری و پیش پدر بزرگ مادر بزرگت زندگی کنی. این پدر بزرگ مادر بزرگش هم از سمت پدریش بودن. وقتی میره پیش گرند پرنتش، خب دکتر الان دوباره براش پراکستین تجویز کرده بود دیگه. داروخانه های اون شهر، پدر بزرگ مادر بزرگش توی یک شهر دیگه زندگی میکردن. شهرها نزدیک به هم بود اما خب 2 شهر متفاوت بود. داروخانه های توی اون شهر پراکستین نمیدادن، حتی با نسخه. من نمیدونم توی ایران اینجوری هست یا نه، اما شما توی کانادا یا توی آمریکا زیاد میبینید که یه سری از قرص ها توی یک شهر یا ایالتی در دسترس هست با تجویز دکتر. توی یه سری از شهر و ایالت ها همون قرص در دسترس نیست. دوباره مجبور میشه بره پیش پزشک مجدد سویچ میکنه روی زولافت. اما این بار کریس یه کاری میکنه، شروع میکنه هر دوی این قرص ها رو با هم مصرف کردن که خب واقعا کار خطرناکیه. سری آخری که پیش پدرش داشت زندگی میکرد، انقدر رفتارهای پدرش اذیت کننده بود براش که کریس تصمیم میگیره حالا برنگرده پیش پدرش و به پدر بزرگ مادر بزرگش میگه من میخوام فعلا برای مدت طولانی پیش شما بمونم. اما ما گفتیم داشت 2 داروی اعصاب و روان رو با هم مصرف میکرد دیگه. طبیعتاً عوارضی داره و حالا این عوارض داره خودش رو نشون میده. این عوارض تا جایی پیش رفت که به یک حالت شیدایی میرسوند کریس رو. خیلی وقتها توی بدنش خارش به وجود میومد، خیلی وقتها احساس میکرد دست و پاش بی‌حس شده، خیلی وقتها
سوزش و یه حالت سوزن توی بدنش حس میکرد. حتی گاهی اوقات بدن درد بهش دست میداد که برای از بین رفتن این بدن دردها مجبور بود پینکیلر مصرف کنه. چند روز که میگذره خواهرش یه روز میاد دنبالش و بهش میگه که اگر یه ذره حالت بهتر شده بیا با هم برگردیم خونه. اما کریستوفر خیلی عصبانی میشه، میره تو آشپزخونه یه چاقو برمیداره و تهدید میکنه خواهرشو که اگر همین الان برنگردی خونه من خودم رو میکشم. خب این خیلی صحنه خطرناکی بود. خواهرش تنها کاری که میتونه انجام بده اون لحظه میگه اوکی باشه، خواهش میکنم چاقو رو بذار زمین، به خودت آسیب نرسون، من برمیگردم خونه و به بابا میگم که تو نیاز داری مدت بیشتری با گرند پرنت زندگی کنی. کریس به خواهرش میگه برو به بابا بگو حاضرم بمیرم اما دیگه توی اون خونه برنگردم و با اون زندگی کنم. بعد از یه مدت که عوارض جانبی مصرف این قرص ها داشت خودشون نشون میداد و در واقع داشت کریستوفر رو خیلی اذیت میکرد و چند روزی هم بود که دیگه قرص اولیش تموم شده بود، الان فقط داشت زولافت رو مصرف میکرد. اما همون زولافت هم بعد از مصرف علائمی که بهتون چند دقیقه پیش گفتم رو داشت، ساید افکت ها رو داشت. میره پیش دکترش و بهش میگه ببین من یه همچین حالتهایی دارم، بدن درد، سوزش، بی‌حسی و فکر میکنی دکترش چیکار میکنه؟ دوز قرصش رو تغییر میده اما از 100 میلی گرم دوز رو میاره به 200 میلی گرم افزایش میده. به محض شروع مصرف دوزهای بالاتر زولاف تغییر رفتارهای عجیبی توی کریستوفر پیدا میشه. مثلا یه بار توی اتوبوس مدرسه با یکی از دانش آموزای دیگه، با یکی از همکلاسیاش دعوا میکنه و توی این دعوا سعی کرده بود که اون دانش آموز دیگه رو خفه کنه. یه بار دیگه با پدر بزرگ مادر بزرگش رفته بودن کلیسا و یک شخصی، یک پیانیستی داشت پیانو مینواخت توی کلیسا. کریستوفر عصبانی میشه، شروع میکنه داد و بیداد کردن و همین باعث میشه که مادر بزرگ پدر بزرگش به همراه کریستوفر برن خونه. وقتی که پدر بزرگ مادر بزرگش ازش میپرسن چرا این کارو کردی، چرا شروع کردی داد و بیداد کردن، کریستوفر میگه اون آدم رو مخم بود، یه گوشه نشسته الکی داره با پیانو بازی میکنه و همینطور من هرچی نگاش میکردم اون به چشای من نگاه نمیکرد، این رفتارش اعصاب منو خورد کرد. خیلی دلیل عجیبیه. اما من فکر میکنم توی این لول کریستوفر به صداها حساس شده. عوارض جانبی بعضی از قرص‌ها حساسیت آدم‌ها به نور، به بو، به صدا، مثل مایگرن. شما وقتی که سردردهای شدیدم بگیرید، این من چون خودم مایگرن خیلی بهم دست میده، قرص‌های اعصاب هم برای بعضیا چنین عوارضی داره. من فکر میکنم که اینجا توی این بازه زمانی که هستیم کریستوفر به صدا حساس شده بود. در واقع اون چیزی که توی کلیسا داشت اذیتش میکرد مدل نشستن اون شخص نوازنده یا حالا رفتارش نبود، صدای پیانو بود. بریم به 28 نوامبر 2001. 28م از ابتداش بد شروع میشه. اون روز هم قرار بود گرند پرنتش برن به کلیسا، یه برنامه‌ای بود و توی اون برنامه شرکت کنن. با کریس رفتن اما درست چند دقیقه بعد از شروع شدن اون برنامه یک شخص نوازنده دیگه ای داشت پیانو میزد که کریستوفر بلند میشه، مثل سری قبل شروع میکنه داد و بیداد کردن و تا همینجا نگه نمیداره، میره جلوی پیانوی اون آدم نوازنده و لگد میزنه، همجور چند بار محکم با لگد میکوبه به پیانوش. خیلی رفتار زشتی بود، خیلی رفتار زننده‌ای بود و گرند پرنتش انقدر خجالت میکشن که به سرعت دست کریستوفر رو میگیرن و از کلیسا خارج میشن. میرن خونه. 4 ساعت ما بیایم جلو. همسایه ها متوجه بوی آتیش، بوی سوختگی میشن و همینطور یک دود زیادی داشت تو محله راه میافتاد. به سرعت از خونه هاشون میان بیرون و میبینن که این دود از یک خونه‌ای داره بلند میشه. کل خونه آتیش گرفته و متاسفانه این خونه همون خونه پدر بزرگ مادر بزرگ کریستوفره. آتیش خیلی بزرگ بود، بزرگتر از اونی که همسایه ها بتونن حالا تا آتش نشانی و پلیس و 911 میاد خودشون آتیش رو مهار کنن. با پدر کریس تماس میگیرن و بهش میگن خونه مادر و پدرت متاسفانه در حال آتیش سوزیه
و ما احتمال میدیم که خود کریس هم داخل خونه است. جون این 3 نفر در خطر. هرچی سریعتر خودتو برسون. پدرش حالا باید چندین دقیقه رانندگی میکرد تا خودشو برسونه به اون یکی شهر. توی مسیر که بود دوباره باهاش تماس میگیرن و میگن که یک جسد پیدا شده. همسایه ها زنگ میزدن. خب همون میشناختن دیگه. از این تماسای بیخودی که خیلی هم لازم نیست، حالا بذارید طرف سیف رانندگی کنه برسه خودش میبینه چه کاری از دستش برمیاد آدم توی اون لحظه. به هر حال خیلی اون لحظه برای پدرش سخت بود. اینکه گفتن جسد پیدا شده، حال پدرش خیلی بد شده بود و تمام مدت پیش خودش این فکر رو میکرد که این جسد متعلق به پسر من کریستوفره. بالاخره با هزار بدبختی آتیش رو مهار میکنن و طبیعتاً دنبال 3 تا جسد بودن، اما فقط 2 تا جسد داخل خونه پیدا میکنن. از کریس هیچ خبری نبود. اما یه نکته خیلی برای پلیسا عجیب بود. جویی 66 ساله و همسرش جوی 62 ساله، اسمشون خیلی بانمکه، جویی و جوی، میفهمن که این 2 نفر قبل از آتیش سوزی، قبل از اینکه اصلا توسط آتیش چونشون رو از دست بدن، از ناحیه سر هر 2 مورد اصابت گلوله قرار گرفتن. اولین چیزی که به ذهن نیروی پلیس میرسه اینه که یک شخص مهاجمی وارد خونه شده، به پدر بزرگ مادر بزرگ کریستوفر حمله کرده، بهشون شلیک کرده و حالا یه بلایی سر کریستوفر آورده، تصمیم گرفته جسدش رو یه جا گم و گور و مفقود کنه، یا کریستوفر رو دزدیده، و یا حالت سوم کریستوفر چون حالا سنش کمتره، بالاخره جوان‌تر بوده، تیز و فرس‌تر بوده، تونسته فرار کنه و الان یه جا توی خیابون‌ها پنهان شده از ترس. پس به بقیه نیروهای پلیس داخل خیابون مشخصات کریستوفر رو میدن و میگن دنبال این بچه بگردید، ممکنه جونش در خطر باشه. اطلاعات کریستوفر داده میشه به نیروهای پلیس و خیلی هم طول نمیکشه که کریستوفر رو پیدا میکنن. اتفاقا خیلی هم دور نشده بود. کریستوفر رو در حالی که 15 مایلی خونه بود و داشت ماشین پدر بزرگش رو میروند پیدا میکنن. خب تا اینجا خیلی همه چیز میتونه عادی باشه برای نیروی پلیس. اینکه شاید یک شخص مهاجمی اومده، کریستوفر فرار کرده، ماشین پدر بزرگش رو برداشته و شروع کرده به رانندگی، روندن، فرار کردن از اون صحنه. چیزی که وقتی پلیس ها میان کریستوفر رو پیاده کنن باعث تعجبشون میشه این بود که کریستوفر هم اسلحه پدر بزرگش داخل ماشینش بود، هم پول نقد با خودش همراه داشت و هم سگ پدر بزرگ مادر بزرگشون هم گذاشته بود پشت ماشین، اونم باهاشون بود. حالا یه ذره جلوتر ما به این موضوع میپردازیم که چرا اینا عجیبه. کریستوفر یه مقدار توی شوک بود و پدرش هم همینطور. اینا رو میارن که همدیگر رو ببینن، یه ذره هر دو آروم شن. پدرش خیلی خوشحال بود، از طرفی ناراحت بود که پدر مادرش رو از دست داده، از طرف دیگه خوشحال بود که حداقل پسرش سالم مونده و تونسته از این آتش سوزی فرار کنه. کارآگاهی که روی این پرونده بود به سرعت به پلیس‌های دیگه میگه ما نیاز داریم با کریستوفر صحبت کنیم در رابطه با چگونه اتفاق افتادن این آتش سوزی و چطوری فرار کردن خود کریستوفر. این یه ذره عجیبه. اگر یک مهاجمی اومده حمله کرده اوکی، چطوری بوده که کریستوفر انقدر فرصت داشته که هم تفنگو برداره، هم پول نقد برداره، هم سگشون رو تو خونه نجات بده و سوار ماشین کنه ببره؟ این یه مقدار با عقل جور در نمیاد. پس ما باید اصل قضیه رو از زبون خود کریستوفر بشنویم. با اینکه پدر کریستوفر خیلی مخالف بود تا توی اون حالا وضعیت و شرایط کریستوفر با پلیس ها صحبت کنه، اما کاری هم از دستش بر نمیاد، مجبور بودن همکاری کنن. پلیس ها از کریستوفر میپرسن داستان چی بود، برای ما تعریف کن چه اتفاقی افتاد. کریستوفر داستان یک مرد سیاه‌پوست درشت اندامی رو تعریف میکنه که وارد خونه میشه و شروع میکنه شلیک کردن به سر پدر بزرگ مادر بزرگش و خونه رو هم آتیش میزنه. بعدش کریستوفر رو میدزده تو همون ماشین پدر بزرگش و اواسط راه ماشین رو یه جا میزنه کنار، خودش پیاده میشه میره. این داستان رو کریستوفر برای پلیسا تعریف میکنه، اما ما میدونیم یک مقدار این استوری با صحنه جرم جور در نمیاد. کریس رو اداره پلیس میخوان برای صحبت‌های بیشتر.
چندین و چند ساعت ازش بازجویی میکنن تا اینکه بالاخره کریس حقیقت رو میگه این خودش بوده که پدر بزرگ مادر بزرگش رو کشته و خونه رو آتیش زده. با همون تفنگ پدر بزرگش به سر هر دوشون شلیک کرده و بعد از کشتنشون با استفاده از شمع و یه تیکه کاغذ آتیش سوزی توی خونه رو انداخته و بعد فرار کرده. اما نکته‌ای که پلیس ها رو مجدد شوکه میکنه توی این کیس این بود که کریستوفر گفت مادر بزرگ پدر بزرگش لیاقت چیزی رو داشتن که به دست آوردن، یعنی اونا حقشون بود که بمیرن. خیلی عجیب بود چطور ممکنه کودکی که تنها پناهش توی زندگی مادر بزرگ پدر بزرگش هستن و اینقدر اون مادر بزرگ پدر بزرگ دوستش داشتن، اینقدر لیلی به لالاش میذاشتن به قول خودمون، حالا الان زده باشه اونا رو کشته باشه. اونم کریستوفر با اون شخصیتی که ما تعریف کردیم همه پسر شیرین و خجالتی میدونستنش. وقتی موضوع رو به پدر کریستوفر میگن بلا استثنا پدرش میگه بچه من بیگناه، این کریس نبود که این قتل ها رو انجام داد، کریس نبود که پدر مادر منو کشت، اون عاشق پدر مادر من بود، عاشق گرند پرنتش بود، این قرص زولافت بود که باعث شد کریس این کار رو انجام بده. مادر بزرگ مادری کریس توی یک مصاحبه میگفت، من داشتم نگاه میکردم، میگفت که من نمیتونم باور کنم نوام 2 فقره قتل انجام داده. نوه من بسیار پسر عاقلی بود، از این شخصیتایی داشت که هر قدمی میخواد برداره اول راجبش فکر میکنه، خوب و بدش رو میسنجه و بعد اون کار رو میکنه. اصلا این رفتار غیر معموله توی شخصیت کریس، جدا از شخصیتشه و من مطمئنم این تاثیر قرص هاییه که مصرف میکرد. در ادامه توی این مستند میگه من میدیدم چند ماه اخیر نوام غمگین ناراحته، اما هرگز این غمگینی و ناراحتی تبدیل به خشم یا عصبانیت بیش از حدی که نتونه کنترلش کنه نمیشد. خیلی معتقد بود که مقصر کس دیگه یه توی این کیس. جو پدر کریس هم توی یک مصاحبه همین حرفا رو میزنه، میگه این پسر من نبود که این کارو کرد، این قرصای لعنتی که دکترها بهش داده بودن باعث شد دست به همچین کاری بزنه. اگر که کریس این قرصا رو نمیخورد تا به امروز والدین من هم زنده بودن و پسر من متهم به 2 فقره قتل نمیشد. داروی زولافت دارویی که از اوایل دهه 90 وارد بازار شده و امروزه بیشترین داروی ضد افسردگیه که توی آمریکا تجویز میشه. ببینید یعنی خانواده کریستوفر داشتن میگفتن دارویی که سالانه بیش از 30 میلیون نسخه براش نوشته میشه الان باعث شده که یک پسر 12 ساله تبدیل به هیولا بشه و بزنه 2 نفر رو با تفنگ بکشه. خب قبول این حرف یک مقدار سخته، اما فراموش نکنیم که این داروها عوارض جانبی زیادی هم دارن، مثل تشدید افسردگی. یعنی درسته که این قرص ها برای درمان افسردگی داده میشه، اما خیلی اوقات اثر عکس داره. فراموشی، رویاهای غیر طبیعی، واکنش‌های پارانوید، توهم، رفتار پرخاشگرانه، هذیان گفتن، حتی واکنش‌های شیدایی توی خیلی از مصرف کننده ها میتونه به وجود بیاره. توی همون ساعت‌های اولیه که داشتن با کریس مصاحبه می‌کردن و بهش گفتن برای چی این کارو کردی، کریس گفت به خاطر یک صدایی که توی گوشم میشنیدم و این صدا مدام میگفت بکش بکش، یکی رو بکش. میگفت انگار من تحت فرمان این صدا بودم و نمیتونستم، از خودم اراده ای نداشتم. پلیسا این رو هم متوجه میشن 2 روز قبل از این تیراندازی کریستوفر دوز بالایی از زولافت و قرص قبلیش رو با هم مصرف کرده بود. این رو هم فراموش نکنید کیس برای سال 2001 دیگه، یعنی تجهیزات آزمایشگاهی و علم اونقدر پیشرفته نیست که حالا میتونستن کریس رو جوری مورد آزمایش قرار بدن که ببینن دقیقاً چقدر از چه قرصی مصرف کرده و چه تأثیراتی میتونسته روش داشته باشه. به خاطر عجیب بودن و فجیع بودن این قتل یه قاضی دستور میده که کریستوفر باید توی دادگاه‌های بزرگسال‌ها شرکت کنه.
خب کریس که هنوز 15 سالش نشده بود، باید وای میستاد تا 15 سالش بشه. این خیلی بد بود که قاضی این حکم رو داده بود. برای کریس خیلی بد بود، چون ببینید توی دادگاه هایی که برای اشخاص بالای 15 سال هست، سختگیری ها بیشتره، حکم ها خیلی سفت و سخت‌تر داده میشه، فشار توی دادگاه خیلی شدیدتره، جو خیلی سنگین‌تره. کریستوفر 12 سالش بود، یعنی باید 3 سال رو میرفت توی یک مرکزی که مخصوص نوجوانان جنایتکار هست بگذرونه و بعد از 3 سال حالا بتونه تازه دادگاه شروع شه، تو دادگاه ها شرکت کنه. میره که تا 3 سال آینده توی یک مرکز مخصوص باشه، اما اونجا هم اتفاقهای بدی رو رقم میزنه. مثلا علائمی به روانپزشکاش نشون میداد، علائم شیدایی، یا خیلی هزیون میگفت، یا همون اوایلش که وارد اون مرکز شد با یکی از نگهبانای داخل زندان دعوای شدیدی میکنه. این دعوای شدید به خاطر توهین نژادی بودش که کریستوفر به اون نگهبان کرده بود. قاضی حاضر میشه که به قید وثیقه به صورت آزمایشی کریس رو آزاد کنن. منظور از این به صورت آزمایشی که حالا ببینن رفتارش چطوریه، ببینن وقتی که آزاد شده حالا بهتره یا اینکه توی همون مرکز نگهش دارن. این وثیقه‌ای هم که بهتون میگم وثیقه سنگینی بود، $175,000 بود. اما به جز گذاشتن این وثیقه یک شرط دیگه هم قاضی گذاشته بود، اونم این که کریستوفر حق نداشت از اون شهر خارج شه. گفتیم پدر کریستوفر توی یه شهر دیگه بود، مادر بزرگ پدر بزرگش توی شهر مجاور بودن. چون اینقدر توی شهری که پدر بزرگ مادر بزرگش بودن اتفاق افتاده بود، دادگاهش هم باید همونجا برگزار میشد. کریستوفر هم حق نداشت اون شهر رو ترک کنه. این به این معنی بود که پدرش حالا باید یا کلا کار زندگیشو ول میکرد تا 15 سالگی کریستوفر میومد باهاش اونجا زندگی میکرد تو اون شهر، یا اینکه حالا هر از گاهی بهش سر میزدن. در هر صورت کریستوفر به هیچ عنوان حق نداشت پاشو از شهر بذاره حتی شهر کناری. قرار بود کیس خیلی سختی باشه، هم برای دادگاه هم برای خود کریس و وکلاش، به خاطر اینکه سن کریس خیلی کم بود و توی این سن کم چنین جنایتی انجام داده بود. بالاخره این 3 سال میگذره، الان کریستوفر 15 سالش شده و روز دوشنبه اولین جلسه دادگاهش میخواد برگزار شه. توی دادگاه به عنوان یک شخص بزرگسال حاضر میشه و دادستانی دادگاه رو شروع میکنه. موضوع دادستانی مشخص بود، واضح بود، خیلی اصرار داشت که صحنه قتل، همه چیز خیلی مشخصه. خود کریس هم اعتراف کرده. پرونده پیچیده‌ای نیست، یک پسر نوجوانی 2 نفر رو زده کشته و آتش سوزی هم راه انداخته. دادستانی در ادامه میگه این یک قتل شرورانه است و هیچ ربطی به مصرف دارو و این چیزا نداره. یک آدم حتما نباید بالای 18 سال باشه تا یک جنایت شرورانه‌ای انجام بده. در طی دادگاه‌ها خانواده‌اش پشتش بودن و تمام مدت باورشون بر این بود که این تاثیر قرص‌ها بوده. خاله کریس میاد توی جایگاه و صحبت میکنه. میگه کریس بارها به من بابت قرص‌هایی که مصرف میکرد شکایت کرده بود. یه بار بهم گفته بود خاله میندی من دوست ندارم این قرص‌ها رو مصرف کنم، اما خب قرصاییه که دکتر به من داده و بهم گفتن که اگر اینا رو نخورم حالم بدترم میشه. وقتی این قرص‌ها رو میخورم احساس میکنم یه چیزی زیر پوستم داره میخزه، داره تکون میخوره، بعدش احساس سوختن بهم دست میده. اما چیزی که فکر هیئت منصفه رو درگیر کرده بود این بودش که ببینید عوارض جانبی یک قرص یه بحثه، این که یک دارویی که تجویز میشه بتونه منجر به چنین خشونتی بشه یه بحث دیگه است. سازنده این دارو موقعی که شما میخواید دارو رو مصرف کنید همه جا روی لیبلش، توی سایتش همه جا زده که نه، چنین خشونتی رو به شما نمیده وقتی شما این قرص زولافت رو مصرف میکنید. اما تیم وکلای کریس میگفتن چرا؟ این اتفاقا تقصیر داروهاست. میان توضیح میدن که مصرف این دارو برای کریستوفر حالتی بوده که انگار اگر ما بخوایم اون بخش ذهنمون رو جوری در نظر بگیریم که براش یه چراغ بذاریم، انگار این قرص‌ها چراغه رو خاموش کردن و کریستوفر دیگه نمیفهمید که این کاری که داره انجام میده خطرناکه، درست نیست، انسانی نیست. وکلاش میگن کریستوفر بچه بدی نبود، همه ازش به خوبی یاد دارن، خاطره دارن. اون تا قبل از مصرف این داروها به خصوص وقتی دوزش زیادتر شده بود هرگز به هیچ انسان و حیوان دیگه‌ای آسیب
آسیب نرسونده بود. البته این رو هم راست میگن، من خیلی راجع به این کیس تحقیق کردم، هیچ جا نتونستم هیچ هیستوری پیدا کنم که کریستوفر حیوان آزاری داشته. وکیل کریس هم یکی از بهترین وکیل‌های شهر بود، تیم خیلی قوی هم داشت. خب طبیعتاً یه وکیل خیلی معروف هزینه زیادی هم میگیره، اما از اونجایی که خانواده کریس نمیتونستن اصلا همچین هزینه ای رو بدن و کیس کریس هم یه کیس خیلی خاص بود و اگر که وکلاش این پرونده رو میبردن رزومه خیلی عالی براشون میشد، وکیلش قبول میکنه که به صورت رایگان دفاع کردن از کریستوفر رو به عهده بگیره. وکلاش توی دادگاه رو به هیئت منصفه میگن قرص هایی که برای کریستوفر داشت تجویز میشد قرص هایی نبود که شما برای یک نوجوان بتونی تجویز کنی و طبیعتاً ساید افکتش این بود که کریستوفر رو یک شخص، یک کودک رو، یک نوجوان رو تبدیل کرده به رفتار خشونت آمیز. اما آیا واقعاً یک قرصی که برای افسردگی هست میتونه یک انسان دیگر رو مجاب کنه به این که بلند شه بره یه تفنگ دستش بگیره و 2 نفر رو به سر شلیک کنه بکشتشون؟ وقتی این سوال رو دادستانی مطرح میکنه، تیم وکلاش میگن این قرص ها باعث نشده که اون تفنگ بگیره دستش بکشه. این قرص ها کریستوفر رو به جنون رسونده و وقتی آدم ها به جنون میرسن هر کاری از دستشون ممکنه بر بیاد. دادستانی توی دادگاه راجع به شخصیت پدر بزرگ مادر بزرگ کریستوفر یکم صحبت میکنه. میگه چه انسانهای دوست داشتنی بودن، چقدر کریستوفر رو دوست داشتن، چقدر دلسوزش بودن و تمام هم و غمشون این بچه بود، این که داره شرایط سختی رو به خاطر جدایی خانواده‌اش سپری میکنه. در ادامه دادستانی میگه وقتی که همه چیز رو مرتب کنار هم بچینیم و این خط زمانی رو بریم جلو، میبینیم یک انضباط و نظم اینجا وجود داره. همه چی ما رو ربط میده به این که کریستوفر خیلی آگاهانه این قتل رو انجام داده. کریستوفر از صبحش داشت خشونت نشون میداد. اون روز صبح توی اتوبوس مدرسه با یکی دعوا کرده بود، بعد از اونش رفته بودن کلیسا، پرخاشگری کرده بود و شروع کرده بود مشت و لگد کوبیدن به شخص نوازنده به پیانوش. کریستوفر مشکل جنون نداشت، مشکل کنترل خشم داشت. همینطور میگن اگر کریستوفر اون لحظه جنون بهش دست داده، چطوریه که بعد از انجام قتل و آتش سوزی انقدر تونسته منطقی فکر کنه که ماشینو برداره، سگو از آتش سوزی نجات بده، تفنگ که خب سلاح اصلی بود توی این پرونده دیگه، اونم برداره، حتی کش هم برداره، پول نقد برداره، شاید یه موقع تو راه نیازش بشه و بعد فرار کنه. این چه جنون آنیه. حتی دلیل آتش زدن خونه هم برای این بود که شواهد و مدارک رو بتونه از بین ببره، به امید اینکه شاید پلیس ها نتونن بفهمن دقیقاً پدر بزرگ مادر بزرگش چطوری کشته شدن. کریستوفر فکر میکرد که یک جسد وقتی آتیش بگیره دیگه امکان تشخیص اصابت گلوله داخل سرش و اینا نیست. بله، اما در صورتی که واقعا هیچی از اون جسد نمونه، در واقع دیگه جسدی نباشه که شما بتونی اصابت گلوله رو توش تشخیص بدی یا نه. دادستانی ادامه میده بعدش کریستوفر اومد توی صحبتاش به پلیس یه داستانی درست کرد که یه مرد سیاه‌پوستی اومده و این کارا رو کرد. یعنی حتی تئوری و داستانش هم واسه خودش آماده کرده بود و خیلی خونسرد داشت اینو به پلیس ارائه میداد. اینو تو ذهنش آماده کرده بود که اگر پلیس از من سوال جواب کرد من چی بهشون بگم. اون چند ساعت اول که پلیس داشت با کریستوفر قبل از تمام این دادگاه‌ها چند سال پیش صحبت می‌کرد تا بفهمه داستان از چه قراره، خب چون سنش کم بود، 12 سالش بود، معمولا نیروهای مخصوص رو میذارن تا با کودکان صحبت کنن، بازرس‌های مخصوصن. این بازرس هم توی اون دادگاه حضور پیدا میکنه. بازرسی بودش که همون روز اول با کریستوفر حرف زده بود. تجربه اصلیش هم توی کار با کودکان توی کیس‌های جنایی، حالا کودکانی که قربانی هستن یا کودکانی که مظنون به یک جنایتی هستن. توی دادگاه این بازرس میگه رفتار کریستوفر خیلی برای من عجیب بود. کریستوفر خیلی خونسرد و آروم بود که خب این میزان از خونسردی و آروم بودن بعد از یه همچین حادثه‌ای که شما بالاخره پدر بزرگ مادر بزرگی که انقدر دوست داشتی از دست بدی، واقعا برای من عجیب بود. من یه جورایی تحت تاثیر قرار گرفتم از این میزان خونسردیش. بعدم این که خیلی طول کشید تا من بالاخره تونستم با کریستوفر حرف بزنم.
من تقریبا صبح رفته بودم کریستوفر رو دیده بودم و تا بعد از ظهر کریستوفر با من صحبت نمی کرد. به جاش نشسته بود ورق بازی می کرد، تلویزیون می دید، می خندید، اسنکش رو می خورد و بعد از چندین ساعت بالاخره حاضر شد که با من راجع به این اتفاق صحبت کنه. صحبت میکنه، حقیقت رو میگه، اعتراف میکنه به من. اما یه چیزی که آخر اعترافاش خیلی برای من عجیب بود این بودش که به من میگه به من متاسف نیستم از کاری که کردم. پدر بزرگ مادر بزرگ من مستحق این مرگ بودن. در انتهای این بازرس میگه این یک جنایت دقیقه که با برنامه ریزی توسط یک کودک 12 ساله انجام شده. کودکی که انقدر باهوش بود تا نسبت به سن خودش بدونه که چطوری باید چی کار کنه، چجوری باید شواهد و مدارک رو از بین ببره. هر روزی که میگذشت دادگاه وضعیت سخت‌تر با فشار بیشتری به خودش میگرفت. برای همین تیم وکلای کریستوفر به جو پدرش توصیه کردن که تا اونجا که میتونی اصلا دادگاه ها رو تو شرکت نکن، دور بمون از این بچه، تو خیلی هیستوری خوبی توی تربیت بچه‌ت نداری. اگر که داخل دادگاه بیای ممکنه که تو رو تو جایگاه بخوان و سینجیمت کنن راجع به نحوه تربیت کریس توی اون دوران کودکیش. اگر بخوان کیس رو به اون سمت پیش ببرن موفقیت ما خیلی میاد زیر سوالا. حتی به جو میسپارن که اگر خواستی با رسانه ها صحبت کنی این موضوع رو خیلی بیان نکن که حالا چه شرایط سختی توی خونه برای بچه ها به وجود آورده بودی. اما کریس خودش خراب میکنه. توی اولین صحبت‌هاش با رسانه‌های مختلف برمیگرده میگه پدر من منو چند بار کتک زده، خیلی منو اذیت میکرد، خیلی تحقیر میکرد و این اصلی ترین دلیلی بود که من دلم میخواست پدر و مادرش رو بکشم. فکر میکردم پیش خودم اینجوری میتونم انتقام سختی از پدرم بگیرم. خب این خیلی حرف بدی بود برای دادگاه، یعنی برای خود کریستوفر فکر کرده بود با این حرف داره دلیل میاره و دلیلش هم منطقیه و میتونه توی عرض فکر هیئت منصفه تاثیر مثبتی داشته باشه. اما در واقع هیئت منصفه و قاضی با یک دید دیگه‌ای به حرفای کریستوفر نگاه میکنن. اونا میگن خیلی خوب، پس کریستوفر انگیزه هم داشته، پس 100% با انگیزه قبلی این قتل رو انجام داده. این دیگه بر نمیگرده به قرص خوردن. یک پزشک متخصص دیگه داخل دادگاه وارد میشه و شروع میکنه راجع به اکسپریانس شخصی خودش صحبت کردن. میگه من 14 سال دارم، تخصص من کار کردن روی قرص‌های اعصاب و روانه و چیزی رو که متوجه شدم اینه که بعضی از قرص‌های اعصاب و روان تجویزش برای بعضی از سنین مناسب نیست. ما نباید تمام قرص‌های اعصاب و روان رو برای هر سنی تجویز بکنیم. زولاف چیزی بودش که اگر یک نوجوان مصرف کنه میتونه ساید افکت های خطرناکتری روش داشته باشه نسبت به یک شخص بزرگسال که داره همون قرص رو مصرف میکنه. بعد از اون گندی که کریستوفر زد با خبرنگارا صحبت کرد، گفتش که پدرم منو کتک میزد و من به این دلیل دلم میخواست پدر و مادرش رو بکشم. وکلاش خیلی سفت و سخت بهش اصرار میکنن که آقا در دهنو ببند، دیگه با هیچکی صحبت نکن، با رسانه ها با خبرنگارا حرف نزن، ما وکیل توییم، ما هر جا نیاز باشه حرف میزنیم، فرمونو بده دست ما دادگاهتون میبریم جلو. اما باز کریستوفر مابین یکی از دادگاهاش با یک کانال خبری معروف مصاحبه میکنه. این که میگم مابین یکی از دادگاهاش چون انقدر دادگاه‌های این آدم طولانی شده بود که هی باید گپ‌های طولانی مدت میدادن، نظر مدارک و شواهد بیشتری جمع کنن، یه مقدار اون فشار و استرس توی همه کمتر شه. کریستوفر توی صحبتاش با این کانال معروف خبری میگه که من دلم میخواد هیئت منصفه بدونن که این داروی زولافت بود که باعث شد من پدر بزرگ مادر بزرگ خودم رو بکشم. وقتی شما این دارو رو مصرف میکنید ممکنه داخلتون یک حالتهایی پیش بیاد که دیگه نتونید خودتون رو کنترل کنید. مثل این میمونه که شما یک تلویزیونی میشید و ریموتتون دست این قرصه، این قرص صداتون رو زیاد کنه زیاد میشید، نمیدونم خاموشتون کنه خاموش میشید، دیگه اختیارتون دست خودتون نیست. کریستوفر در ادامه میگه اون شب بعد از اینکه از کلیسا برگشتن خیلی عصبانی بود، یک خشم زیاد از حدی داخل خودش داشت و
نمیدونم دلیل این خشم چی بود. میره توی اتاقش، توی تختش دراز میکشه و هنوز گوله عصبانیت بود. پدر بزرگش میاد در اتاقش رو باز میکنه و بهش میگه خیلی رفتارت امروز بد بود، خیلی ما خجالت کشیدیم، این چه کاری بود کردی؟ میگه من مثل یه بمبی بودم که هر لحظه آماده منفجر شدن بودم. بعد از اون حرف پدر بزرگش که اومد یه سرزنش کوچیکی کردش، این خشمش همینجوری داشت بیشتر و بیشتر شد. گفت انقدر خشمم زیاد شد که صداها توی سرم شروع شد به حرف زدن، به پیچیدن. یه صدایی همش توی سرم میگفت باید بکشیشون، الان دیگه وقتشه که جونشون رو بگیری، باید زندگیشون رو به پایان برسونی، بکش. و این صدا متوقف نمیشد. هر چقدر که من بالش رو تو سرم بیشتر فشار میدادم صدا استاپ نمیشد و همینطور انگار اصلا این صدا داشت بلندتر هم میشد. میگه این صداها انگار قدرت داشت و من تا اون قتل رو انجام نمیدادم صداها آروم نمیشدن. اون موقع من فکر میکردم توی یک رویایی هستم، یعنی تمام این حوادث یک خواب و رویا بوده. اما الان که توی پروسه دادگاه قرار گرفتم و صحبت‌های دادستانی و حالا بقیه رو میشنوم، میبینم نه، رویا نبوده، واقعیت بوده. اگر هیئت منصفه به این باور میرسید که کریستوفر یک قاتل خونسرده و در کمال ریلکسی و خونسرد بودن با برنامه‌ریزی قبلی این قتل رو انجام داده، احتمال اینکه حبس ابد بگیره خیلی زیاد بود. اما اگر میتونستن متقاعد شن که کریستوفر گناهکار نبود و این فقط و فقط ساید افکت داروها بود، کریستوفر میتونست خیلی راحت و به عنوان یک انسان آزاد از دادگاه خارج شه. من الان حکم رو بهتون میگم، اما دوست دارم قبل از اینکه حکم نهایی دادستانی رو بگم نظر شماها رو بدونم. برای من بنویسید تا هنوز حکم رو گوش ندادید شما چی فکر میکنید با توجه به تمام داستانی که تعریف کردیم، تمام مدارکی که تا اینجا براتون ارائه کردم، براتون توضیح دادم. حدس شما چیه؟ فکر میکنید دادستانی چه حکمی میدن؟ ویدیو رو پاس کنید، اینجا برام بنویسید و بعد دوباره ادامهش رو ببینید. هیئت منصفه 7 ساعت میرن تا راجع به حکم نهایی کریستوفر با هم بحث کنن. هیئت منصفه کریستوفر رو در قتل پدر بزرگ و مادر بزرگش جو و جوی مجرم تشخیص داد. وکلاش بعد از دادگاه وقتی که داشتن با خبرنگارها صحبت میکردن، وکیل اصلیش که حالا گروهی هم داشت میگه که من خیلی تعجب نکردم از حکمی که کریستوفر گرفت، به خاطر روند ناعادلانه دادگاه خب اصلا برای من جای تعجب نبود. یعنی دیگه داشتم این اواخر دادگاه خودم رو برای این حکم آماده میکردم. اما واقعیت این پرونده خیلی من رو داغون کرد، قلبم رو به درد آورد. این که یکی دیگه، یک دکتر دیگه اومده قرص اشتباهی رو به یک کودکی تجویز کرده، یک کودکی که اصلا سرپرست درست و حسابی نداره، مادر و پدرش تنها چیزی که اهمیت نمیدن وضعیت روانیشه، هیچ سرپرستی بالا سرش نیست که بدون چه قرصی رو باید بخوره نخوره. و حالا اتفاقاتی که براش افتاده، زمانی که جرم رو انجام داده تازه جامعه یادشون افتاده که این آدم مجرمه و حالا دیگه الان ما باید بهش توجه کنیم. طبق قانون اون ایالت ملایم ترین مجازات توی چنین جرمهایی 30 ساله. برای همین قاضی هم میاد اون دیگه مینیمم حد اقل حکمی که میتونست در نظر بگیره رو برای کریستوفر در نظر میگیره و 30 سال زندان رو به همراه داشت. خواهر کریستوفر توی یه مستندی میگه که من نمیدونم هیئت منصفه چجوری در عرض چندین ماه تونستن به این نتیجه برسن که کریس رو خیلی خوب میشناسن و اون آدم مجرمیه، جنایتکاره و مستحق اینه که 30 سال بیفته زندان. از اون طرف یکی از اعضای هیئت منصفه توی یک مصاحبه خبری من داشتم نگاه می‌کردم یه حرفی میزنه. خبرنگار ازش میپرسن چرا همچین حکمی دادین؟ به عنوان یکی از اعضای هیئت منصفه به نظرت خیلی منصفانه عمل کردین، حکم عادلانه‌ای دادین. هیئت منصفه میگه ببینید این کیسی نیست که شما رو بتونه متقاعد کنه که یکی دارو خورده، بر اساس این دارو رفته و چنین جنایتی انجام داده. در طول روز 1 میلیون نفر دارن این قرص ها رو مصرف میکنن.
چطوریه که روی هیچ آدمی چنین ساید افکتی نشون نداده ولی فقط کریستوفر تنها کسی بود بین این روزانه 1 میلیون نفر که با این قرص‌ها چنین ساید افکتی براش به وجود اومده و رفته زده 2 نفر رو کشته. این برای ما منطقی نبود. این اتفاق برای شرکت سازنده قرص زولافت که همون فایزر هست، باید قطعا اسم این شرکت به گوشتون خورده باشه. شرکت خیلی قدر و معروفیه توی دارو و اینا. خب خیلی فروشش یه مقدار به مشکل میخوره. خیلی حرف و حدیث راجع بعد این کیس به وجود میاد که به خاطر این خیلی از آدم ها باور داشتن که ساید افکت این قرص بوده. مجبور میشه یک بیانیه بده راجع به کلا این اتفاق، راجع به این جرمی که کریستوفر انجام داده، راجع به حکمی که دادگاه بهش داده. میاد میگه حکمی که قاضی و هیئت منصفه کلا به کریستوفر دادن خیلی حکم عادلانه‌ای بود، خیلی حکم منطقی بود، چون این خود کریستوفر بود که جنایت رو انجام داده بود، نه حالا قرص زولافت از شرکت ما. این قرص قطعاً کریستوفر رو به سمت جنایت هدایت نکرده بود. این خود کریستوفر بود که میخواست این جنایت رو انجام بده و حالا داره قرص زولافت رو بهانه میکنه. این کیس برای من کیس ذره عجیبی بود. حکمش هم یک مقدار برای من عجیب بود. از طرفی یه حسی تو میگه که مصرف داروهای اعصاب و روان خیلی خیلی مخربه. من چون خیلی زیاد اطرافیانم رو دیدم، متاسفانه به خصوص خیلی از دوستانم که ساکن ایران هستن، به خاطر فشارهای روانی زیادی که این روزها روی مردم کشورمون هست و میبینم که مصرف این قرص ها چقدر ساید افکت داره براشون. من واقعا اینو دارم میبینم روزانه بین خیلی ها. از طرف دیگه هم باز پیش خودم میگم خب آخه 2 نفر رو کشته این پسر. اما این بخش از کیس رو هم نمیتونم نادید بگیرم که پشت تمام این دادگاه ها و جلسات و نمیدونم هیئت منصفه و اینا یه شرکت خیلی بزرگی به اسم فایزر وجود داشت. اگه یک مقداری اطلاعاتتون در رابطه با مارکت دارو بالا باشه، میدونید که مافیای دارو مافیای بزرگیه. هر چقدر یک کشور بزرگتری باشه، مافیای داروش بزرگتره. این موضوع رو ما نمیتونیم نادید بگیریم. یک شرکتی مثل فایزر با اون وکیلای خری که داره، بهترین وکیل‌های توی دنیا، شاید بعضی هاشون دارن برای این شرکت کار میکنن، طبیعتاً نمیاد فضا رو جوری کنه که شرکت خودش متهم بشه. نمیدونم پوینتمو تونستم بهتون برسونم یا نه. این موضوع توی این کیس مقدار برای من مشکوک بود. چنین شرکت هایی هیچ وقت نمیان مسئولیت چنین جرم و جنایت هایی رو قبول کنن. حتی وقتی که شما میخواید این قرص ها رو مصرف کنید، همه جا 100 بار نوشتن که مسئولیت مصرف این قرص به عهده خود مصرف کننده است، به ما ربطی نداره. یعنی همش سلب مسئولیت کردن. اینا خب سیاست های کار دیگه. کریستوفر پیتمن قراره که تا 42 سالگیش توی زندان بمونه، مگر اینکه حالا با آزادی مشروطش موافقت کنن که تا به امروز موافقت نکردن. تمام اطلاعات راجع به این کیس رو من در اختیارتون گذاشتم. کیس ناراحت کننده‌ای بود برای من، کیسی که کودکان درگیرش هستن. یه کیس دیگه‌ای هم ما بررسی کردیم، کیس نامبر 29. توی اون کیس هم یک دختر نوجوان درگیر یک ماجرایی میشه و حالا اسپویل نمی کنم اگر ندیدید و کیس امروز رو دوست داشتید اون کیس رو هم میتونید ببینید. کلا چنین کیس های من رو خیلی ناراحت میکنه. به هر حال مثل همیشه دوست دارم نظر شما رو در رابطه با این کیس بدونم. به نظرتون کدوم طرف قضیه درست بود؟ وکلاش و خانواده‌اش درست میگفتن کریستوفر واقعا تحت تاثیر داروهای اعصاب و روان بود؟ و این رو هم من بهتون بگم، من یک دوست دکتری داشتم، حالا زولافت رو نمیگفت، سری قرصای دیگر رو میگفتش که مصرف بعضی از قرصا باعث میشه شما حتی گاهی یه بازه زمانی از دستت خارج شه. به هر حال شما فکر میکنید که تیم وکلاش درست میگفتن و واقعا اینا تاثیرات قرص بود، یا اینکه نه کریستوفر یه جنایتکار خونسردی بود، یک قاتل خونسردی بود که
یک فرصتی دید، ازش استفاده کرد و جون پدر بزرگ مادر بزرگش رو گرفت. فکر میکنید حکمی که بهش دادن منصفانه بود یا نه میتونستن حکم متفاوت تری بهش بدن؟ اگر حکم متفاوت تر، چه حکمی تو نظرتونه؟ شما دوست داشتید چه حکمی بهش داده بشه؟ خوندن کامنتاتون برای من خیلی لذت بخشه. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر فراموش کردید لایک کنید، لایکتون خیلی من رو خوشحال میکنه. سابسکرایب کردن شما انرژی و قوت برای من و تیمم. امیدوارم سر و کار هیچ کدوممون توی زندگی به قرص‌های اعصاب و روان بر نخوره. مراقب خودتون باشید. توی پرونده بعدی میخوام صحیح و سالم ببینمتون. بدرود.